دختر زیبا و فکری که زندگیش را نجات داد. روزگاری دهقانی در شهری کوچک زندگی می‌کرد. دهقان پول زیادی را از یک پیرمرد قرض گرفته بود و اکنون موعد پس دادن پول فرا رسیده بود، اما توان پرداخت قرض خود را نداشت. دهقان دختر زیبایی داشت که خیلی‌ها آرزوی ازدواج با او را داشتند. وقتی پیرمرد طمع‌کار متوجه شد دهقان نمی‌تواند پول او را پس بدهد، پیشنهاد یک معامله کرد و گفت اگر با دختر دهقان ازدواج کند قرض او را می‌بخشد. دختر دهقان از شنیدن این حرف به وحشت افتاد و پیرمرد کلاهبردار برای اینکه حسن نیت خود را نشان بدهد گفت اصلاً یک کاری می‌کنیم. من یک سنگریزه سفید و یک سنگریزه سیاه در کیسه ای خالی می‌اندازم. دختر تو باید با چشمان بسته یکی از این دو سنگریزه را بیرون بیاورد. اگر سنگریزه سیاه را بیرون آورد باید همسر من بشود و بدهی بخشیده می شود و اگر سنگریزه سفید را بیرون آورد لازم نیست که با من ازدواج کند و بدهی نیز بخشیده می شود. اما اگر او حاضر به انجام این کار نشود باید پدر به زندان برود. این گفتگو در جلوی خانه کشاورز انجام شد و زمین آنجا پر از سنگریزه بود. در حالی که پیرمرد کلاهبردار سنگها را برمی داشت، دختر متوجه شد که او هر دو سنگریزه را سیاه برداشته و آنها را در کیسه گذاشته است. وی سپس از دختر خواست که دستش را در کیسه کند و یکی را انتخاب کند. دختر سه راه داشت. اول اینکه از برداشتن سنگریزه از کیسه خودداری کند. دوم اینکه هر دو سنگریزه را از کیسه بیرون آورده و دست پیرمرد کلاهبردار را رو کند. سوم اینکه یک سنگریزه از کیسه ای که کاملا مطمئن از سیاه است بردارد و خود را فدای آزادی پدرش کند. اما او راه دیگری را انتخاب کرد. دخترک دست خود را داخل کیسه برد و یکی از آن دو سنگریزه را برداشت و به سرعت و با ناشیبازی بدون اینکه سنگریزه دیده شود وانمود کرد که از دستش لغزیده و به زمین افتاده. پیدا کردن آن سنگریزه در بین انبوه سنگریزه های دیگر غیر ممکن بود. او به پیرمرد طمع‌کار گفت چقدر من دست و پا چلفتی هستم، اما مهم نیست. اگر به کیسه نگاه کنید می توانید با دیدن سنگی که باقی مانده بگویید کدام سنگریزه را برداشتم. سنگریزه در کیسه مانده به وضوح سیاه بود و چون پیرمرد طمع‌کار نمیخواست لو برود مجبور شد قبول کند که دختر سنگ سفید را برداشته و بدهی پدرش را صاف کند. همیشه امکان غلبه بر یک وضعیت دشوار با یک تفکر خلاقانه وجود دارد و تسلیم شدن تنها گزینه‌ای نیست که فکر می‌کنید باید انتخاب کنید.